منی که عمری کبوتر گوهر شدم، با یه نگاه تو به دام عشقت افتادم. رویای گنبد و هر موقع هر کجا دیدم، با یه دل شکسته به آقا سلام دادم. من پر بسته رو تو بخر، منو تا آشیونه ببر. چه جایی بهتر از حرمت، ببینش که چشم جاریه. به خدا وقت دلداریه، حالا چشم من و قدمت. دستام خالیه، دستامو بگیر ایوه الرؤوف یار معلمی. سایه لطف تو افتاده رو سرم جانا، پر میگیره دلم دوباره تا حرم جانا. حالا که دورم از حریم با صفای تو، میون عاشقا اسم تو میبرم جانا. تموم لحظه های منی، تو امام رضای منی. میدونی راضیم به رضات، به طلب ای عزیز دلم. به خدا که مریض دلم، توی تنها مسیر نجات. دستام خالیه،